فردوسی میگوید که چو فرمان پذیرنده باشد پسر، نوازنده باید که باشد پدر. یک شعر بسیار صمیمی و ساده و بسیار پر از مهر از استاد محمد غایب است که میگوید تو کوهی سر بر آسمان، ما کوه پاره ایم. تو قله بلندی و ما همچو باره ایم. بیرون شدن ز راه تو بر ما فلاکت است. تو مثل راه آهنی، ما چون قطاره ایم. در فکر زندگی ما آب و ادا شده. در فکر زندگی ما آب و ادا شده. تا ما شدیم به پا، تو خود درد پا شدی. سر تا به پای پندی و دنیای حکمتی، بی مثل در بزرگی و فیض و سخاوتی. چون تیر ماه می دهی تو آخرین ثمر، ای باغبان عمر ما بر ما غنیمتی. ای باغبان عمر ما بر ما غنیمتی.